بیت سگان نمک نشناس اهل بیت. سگ ولگرد و شرک اکبر. یا علی یا علی من سگ ولگردم و قلاده زن برگردنم یا علی من سگ ولگردم و قلاده زن برگردنم یا ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ما انسانها را گرامی داشتیم و آنها را در دریا و خشکی بر مرکب سوار کردیم و از نعمتهای پاک بهره‌مندشان ساختیم و آنها را بر سایر مخلوقات خود برتری زیادی بخشیدیم. بینندگان عزیز، اسلام ناب و مکتب اهل بیت را بهتر بشناسیم. نام دیگر آن به گفته خود پیروان آن مذهب سگان ولگرد علی می باشد. البته جالب است بدانید که این سگان ولگرد مرتکب شرک اکبر نیز می شوند. توجه فرمایید. یا علی می پرستم من تو را ای پادشاهم ای صنم یا می پرستم من تو را ای پادشاهم ای صنم یا علی. والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. و کسانی را که جز او می‌خوانید و می‌پرستید حتی به اندازه پوست نازک هسته خرما مالک نیستند. اگر آنها را بخوانید صدای شما را نمی‌شنوند و اگر بشنوند به شما پاسخ نمی‌گویند و روز قیامت شرک و پرستش شما را منکر می‌شوند و هیچ کس مانند الله آگاه و خبیر تو را از حقایق با خبر نمی سازد. سنگ چو بی صاحب شود سنگش زنند سنگ چو بی صاحب شود سنگش زنند من سگ کوی تو هم خواهم مرا سنگم زنند مولا مدد مولا حالا بگو مولا علی مولا بگو پاسش ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
بعضی از مردم معبودانی غیر از الله برمیگزینند که آنها را همانند الله دوست می‌دارند، ولی مؤمنان الله را بیشتر دوست دارند. البته کسانی که ستم کردند و معبودانی غیر از الله برگزیدند، هنگام مشاهده عذاب الهی خواهند فهمید که تمام قدرت از آن الله است و عذاب الله بی نهایت سخت و دشوار است. المصدر أنا كلب لأهل البيت عليهم السلام. المصدر أنا كلب لأهل البيت عليهم السلام. المصدر أنا كلب لأهل البيت عليهم السلام. هل تكن كلبان؟ نعم. هنيئا له. هنيئا له. سگان کوی زینب. انشالله اول ابو لولا هر کی میخواد هر چی بگه، هر کی میخواد هر چی بگه، هر کی میخواد هر چی بگه، من سگ کوی زینبم. هر کی میخواد هر چی بگه، من سگ کوی زینبم. بهشت جاودان ز تو، سلطنت جهان ز تو، کران و بی کران ز تو، زمین و آسمان ز تو، من سگ کوی زینبم. بی تو بی بی حقیر میمیرم. گر نیایی فقیر میمیرم. قلم افسر گناهم که اسلام ناب و مکتب اهل بیت را بهتر بشناسیم. نام دیگر آن به گفته خود پیروان آن مذهب سگان زینب، سگانی که بهشت جاودان و سلطنت جهان و کران و بیکران را از آن حضرت زینب می‌دانند و همچنین عفو و بخشش گناهانشان را و طبعاً بخشش این شرک عظیمشان را نیز از حضرت زینب می‌طلبند. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ما انسانها را گرامی داشتیم و آنها را در دریا و خشکی بر مرکب سوار نمودیم و از نعمتهای پاک بهره‌مندشان ساختیم و آنها را بر سایر مخلوقات خود برتری زیادی بخشیدیم.
در حسینیه ها چه می‌گذرد؟ در حسینیه ها چه می‌گذرد؟ انا کلب الرضا، انا کلب الرضا، انا سائل درگاه او پادشه عالمت، خلقت عالم بود لطف و عطای رضا. پیزنم از جام او، مستیم از نام او، مد شوم چون زنم سینه برای رضا، سینه برای میکنم او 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 که من کلب رضایم، رضا سخت کنم گر شوم کلب سرای رضا، کلب سرای. انا کلب الرضا، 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 انا کلب. یار دسته تو بالا. انا کلب الرضا. قضاوت با شماست. بگذار آدمیان تن زنندم گویم، بگذار آدمیان تن زنندم گویم. هر که خود را سگ کوی تو نخوان آدم نیست، هر که خود را سگ کوی تو نخوان آدم نیست. حسین عشق خوشا آن دل که شد دیوانه عشق، سگ دیوانه عباس پرستم، سگ دیوانه عباس پرستم. ببندیدم در میخانه عشق، ببندیدم در تماسی بگو. سگ دیوانه عباس پرستم، سگ دیوانه عباس پرستم. ببندیدم در میخانه عشق، ببندیدم در تماسی بگو. سگ دیوانه عباس پرستم، سگ دیوانه عباس پرستم. ببندیدم در میخانه عشق، ببندیدم در تماسی بگو. الله عجب رسوا شدم، الحمدلله تو مجنون در میا نکله رفتم، سگ لیلا شدم. سگ لیلا شدم. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. برایشان سرگذشت کسی را بازگو کن که آیاتمان را به او داده ایم ولی او از آن جدا شد و شیطان بر او دست یافت و بدین ترتیب در شمار گمراهان قرار گرفت. اگر می‌خواستیم مقامش را به وسیله این آیات بالا می‌بردیم ولی او به پستی گرایید و از خواهش نفس خیش پیروی کرد. مثالش همانند سگی است که اگر به آن حمله کنی دهانش را باز و زبانش را بیرون می‌آورد و اگر او را به حالش واگذاری باز هم زبانش را بیرون می‌آورد. این مثال کسانی است که آیاتمان را تکذیب و انکار نمودند. این داستانها را برایشان بازگو کن تا بیندیشند. چه بد است مثال کسانی که آیاتمان را انکار نمودند و همواره به خود ستم می کردند. هر که الله هدایتش کند هدایت یافته است و آنان که گمراهشان نماید زیانکارند.